سلام به روی ماهتون دخترا. سحرقوچیان هستم. اینجا بافتنی قشنگه است و یه پیرهن خوشگل که چی میتونه باشه؟ بله، دستگیره هستش. دستگیره دست قابلمه میتونه باشه یا نه همینطوری دستگیره باشه. یه بند خوشگلم براش گذاشتم که به راحتی بتونیم قابلمه رو بلند کنیم. نمیسوزه، خیالتون راحت باشه. جزئیات رو ببینید چقدر ناز و قشنگه. بریم با هم ببافیمش. کمتر از 30 گرم کاموا هم مصرف داشته. مصرف کامواش هم فوق‌العاده عالیه، فقط 30 گرم. تا عید فرصت دارید ببافید و یک کسب درآمد فوق‌العاده عالی ازش داشته باشید. خیلی شیکه. خیلی کم به ندرت دیدم این مدل رو بافته باشن. من یه دونه از دستگیره ها رو بافتم، دومی رو با هم میبافیم و بعد به هم دیگه وصلشون میکنیم. براش یه بند میبافیم یا میتونید بندینک بزنید، تکی هم استفاده داشته باشید دیگه. این برای دسته قابلمه استفاده میشه. این قسمت اینطوری دسته رو میگیریم، بلندش میکنیم. البته اینطوری هم میشه. خب یه آموزش دیگه، حتما دستگیره پیرهنی تو سایز بزرگتر براتون خواهم داشت. فعلا اینو ببافیم. من از نخ 2 نخه بهاران استفاده میکنم. 2 نخه لادن هم داره، دیگر برندها هم دارن. حالا میتونید از اونم استفاده داشته. اگر هم خواستید با نخ ترک با کیفیت ببافید، اوپال کریستال بهترینه. عالیه عالیه. پس اینو یا با قلاب 2 یا 2.5 دیگه، یکی از این دوتا که من با 2.5 میبافم. یک گره اولیه میزنیم به هر شکلی که بلد هستید و بعد از اون ما باید 27 تا زنجیره بزنیم. 2 3 4 5 ادامه میدم. 27 تا زنجیره زدم به این صورت. حالا این زنجیره ها رو گرد میکنیم. اول ببینید که همه صاف باشه، هیچ خوردگی نداشته باشه. حالا میایم وارد اولین زنجیره میشیم، یه نخ میگیریم، از این دوتا بیرون میکشیم، میشه بست انتهای رد. این یقه پیراهن. برای شروع بافت روی این زنجیره که هستیم، همینجا که بست زدیم 3 تا زنجیره میزنیم. این میشه اولین پایه بلند. حالا ما باید روی زنجیره های بعدی پایه بلند ببافیم. فقط یه الگوی تکرار داریم. الان روی زنجیره بعدی وارد میشیم، یک پایه بلند میبافیم. درسته؟ روی زنجیره بعدی 2 مرتبه پایه بلند میبافیم. پس اول ببافم بعد توضیح میدم. شد 2 تا پایه بلند، یک پایه افزایشی. ببینید الان اینجا ما 3 تا زنجیره داریم. 2 تا پایه بلند، روی سومی پایه بلند افزایشی میبافیم. برای بافت پایه بلند نخ میگیریم، وارد زنجیره میشیم، نخو بیرون میکشیم. 2 تا یکی، 2 تا یکی. بعدی باز هم یک پایه بلند بعد ببافیم. طی 2 مرحله یکی میشه. وقتی میرسیم به سومی 2 مرتبه پایه بلند میبافیم. اولی رو بافتم، نخ میگیرم، وارد همون زنجیره میشم، نخو بیرون میکشم و 2 تا یکی میشه. 2 پایه بلند افزایشی، 2 پایه بلند افزایشی. به همین صورت باید ادامه بدیم. تعداد پایه هامون میشه 36 تا پایه، یعنی 27 تا زنجیره زدیم، گرد کردیم و شروع کردیم به بافتن. از 27 زنجیره میرسیم به 36 تا. 2 تا پایه تکی بافتم، یه دونه افزایشی. ادامه میدم. 27 تا پایه شد، آخرین پایه هم افزایشی بود. حالا میایم سر رج، سر سومین زنجیره از ابتدای رج وارد میشیم، نخو بیرون میکشیم، از این حلقه هم ردش میکنیم. با احتساب این 3 زنجیره ما 27 تا پایه داریم. این اضافه نخ رو میاریم بالا که همزمان وقتی پایه ها رو میبافیم بره داخل بافت. 3 تا زنجیره میزنیم برای رج دوم. این میشه اولین پایه بلند ما. روی پایه بعدی پایه بلند میبافیم، نخ میگیریم، روی گندمی وارد میشیم و نخ پشت بافت.
همچنین پایه بعدی نخ میگیریم، وارد گندمی میشیم. دیگه حواستون باشه که اضافه نخ رو بگیرید داخل بافت. دو تا حلقه ها رو یکی میکنیم. این بافت رو بافتیم 3 تا پایه بلند. 2 تا زنجیره میزنیم و 3 پایه بعدی هر کدوم یک پایه بلند میبافیم و دوباره 2 زنجیره. پس 3 تا پایه بلند، نخ روی قلاب، از گندمی نخ رو میگیرم، 2 تا یکی میشه، سومی رو میبافیم، اضافه نخ رو نگه داشتم. ببینید کاملا رفت داخل بافت. 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره همین رو ادامه میدیم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره. به 12 دسته تقسیم میشه پایه هامون. 12 دسته 3 پایه بلندی، 12 دسته 2 زنجیره ما خواهیم داشت. تا انتها میبافم. انتها همیشه 2 زنجیره بست. تا انتها بافتم. ببینید به این صورت میشه. بافتمون هم داره جمع میشه دیگه، چون در اصل این شکلیه. نگران نباشید که گرد نشده، نبایدم بشه. 2 تا زنجیره، سر سومین زنجیره بستمون رو میزنیم، نخ رو بیرون میکشیم، از این حلقه رد میکنیم و 1 زنجیره میزنیم، نخ رو قطع میکنیم. این نخ رو قطع میکنم. حالا ببینید میارم پشت بافت محکمش میکنم. اول یه بست میزنم و بعد اضافه این نخ رو برم داخل بافت. قطعش میکنیم. رج سوم رو باید با رنگ دوم شروع کنیم و داخل یکی از این حفره‌ها. پس اول یه گره میزنم به این صورت. حالا این گره اینجا سر گرفته میشه. ببینید اینجا که بست زدم، فضای زنجیره بعدش نخ سر میگیرم، 3 زنجیره میشه اولین پایه بلند. نخ میگیریم، داخل همین فضا یه نخ بیرون میکشیم و 2 تا حلقه ها رو میبافیم. شد 2 تا پایه بلند. 2 زنجیره، دوباره داخل همین فضا 2 تا پایه بلند میبافیم. پس شد 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. 1 زنجیره میزنیم، باز اضافه نخ رو پشت بافت نگه داشتم، میریم فضای بعدی، همین بافت تکرار میشه. 2 پایه بلند، 2 تا حلقه هایی که گرفتیم یکی میشه، 2 زنجیره، همینجا 2 پایه بلند بافته میشه. 1 زنجیره میزنیم، میریم بعدی. 2 پایه بلند، نخ روی قلاب، داخل فضا نخ بیرون میکشیم، 2 به 2 حلقه ها یکی میشه. 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند دیگه بافته میشه. به همین ترتیب ادامه میدیم تا برسیم این قسمت انتهای رج. تا انتهای رج بافتم به این شکل شده. خب سر سومین زنجیره از ابتدای رج بست میزنیم. حالا دقت کنید اینجا چیکار میکنیم. دیگه از اینجا به بعد یه بافت تکراری داریم. البته که تو این رج آستینا جدا میشه، اما خب دقت کنید ما الان اینجا بست زدیم، 2 تا بست دیگه میزنیم تا برسیم داخل این فضای زنجیره‌ای. 1 بست روی پایه بلند، بست بعدی داخل فضای زنجیره‌ای. دقیقاً همین بافت دوباره اینجا بافته میشه. 3 تا زنجیره میزنیم، نخ روی قلاب، داخل حلقه، داخل این فضا نخ بیرون کشیدم و پایه بلند رو بافتم. 2 تا پایه بلند شد، 2 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه دیگه داخل همین فضا میبافیم. پایه بلند و 2. حالا ببینید ما از اینجا بعد بافت رو ببافیم. این قسمت که ما بین 2 تا دسته قبلی هست، 1 پایه بلند، دوباره بافت صدفیمون تکرار میشه ما بین 2 تا دسته پایه بلند و در آخر دوباره یه پایه صدفی دیگه. این 3 تا مال این طرفه،
بقیه دیگه بافته نمیشه، میایم ستای آخر. پس یک زنجیره میزنیم داخل این فضا که ما بین دو دسته ایرج قبلی هستش، یک پایه بلند میبافیم. یک زنجیره میزنیم داخل این فضا، فضای دو زنجیره، پایه صدفی میشه. دو پایه بلند، یک، دو، دو زنجیره و دوباره دو پایه بلند. این بافت تکرار میشه. زنجیره ما بین دو تا دسته ایرج قبل، ما بین دو تا دسته قبل، یعنی داخل فضای تک زنجیره ایرج قبل پایه بلند میبافیم، زنجیره میزنیم، دوباره میرسیم به این قسمت، داخل فضای دو زنجیره صدفی رو میبافیم. دو پایه بلند، دو زنجیره و دو پایه بلند. بافت یک سمت تمام شد. یک زنجیره میزنیم. خب ببینید ما 12 تا دسته داشتیم، 3 تاشو بافتیم، 3 تا رد میشه، میریم روی بعدی، روی 4می. به این صورت تا میزنیم، میایم این قسمت اینجا میبافیم، همون بافت صدفی رو میبافیم، دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند. یک زنجیره میزنیم. پس تا اینجا به این صورت شد. 3 تا دسته صدفی ما بینش پای بلنده که این مثلثی شکل میگیره. این هستش دیگه، اینجا کامل ببینید. بعد میریم ادامش. دوباره این طرف هم همون بافت تکرار میشه. پس یک زنجیره زدیم داخل فضای تک زنجیره، پای بلند، زنجیره، پایه صدفی، دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند. زنجیره میزنیم داخل فضای تک زنجیره، پای بلندمون رو میبافیم، زنجیره میزنیم و آخرین صدفی رو میبافیم. دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند. یک زنجیره میزنیم. این برای پهلو هستش. الان فکر میکنید که میشه این لباس تو سایز بزرگ بافت. اگه بچه باشه آره اوکیه، میشه براش باف، ولی خب فکر کنین دیگه این رشها رو باید بیشتر ببافیم تا برسیم به زیر بغل، بعد قطعا هم اینا بیشتر میشه. اما برای بزرگسال فکر نمی کنم. میرسیم ابتدای رج، سر سومین زنجیره وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، از این حلقه رد میکنیم و همونطور که گفتم این رج باید تکرار بشه. یعنی الان که رج پنجم هستیم 2 تا بست میزنیم تا بیایم برسیم داخل فضای زنجیره، این بست و دوم. حالا همون بافت یعنی صدفی، 3 تا زنجیره، پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 پایه بلند. اوکی. حالا میرسیم به این، رسیدیم اینجا زنجیره رو میزنیم داخل فضاهای زنجیره‌ای هم باید پایه بلند ببافیم، روی پایه بلند هم که پایه بلند، پس میشه زنجیره، یک پایه بلند داخل فضای زنجیره‌ای، یک پایه بلند سر پایه بلند و یک پایه بلند داخل فضای زنجیره. یک زنجیره، یک پایه بود، شد 3 تا. هر رجی که ببافیم 2 تا اضافه میشه و اون مثلث شکل میگیره. صدفی، دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند. دوباره رسیدیم به مثلثی، زنجیره، پایه بلند داخل فضای زنجیره‌ای، پایه بلند سر پایه بلند، پایه بلند داخل فضای زنجیره‌ای، یک زنجیره تا اینجا و در آخر صدفی، 2 تا پایه بلند میبافیم، 2 زنجیره میزنیم، 2 پایه بلند. وقتی که میرسیم به پهلو فقط یک زنجیره میزنیم و برمیگردیم، همین بافت تکرار میشه. این قسمت رو هم به همین صورت میبافیم. این رج رو هم میبافم دیگه، رج بعد میبافیم.
2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند، زنجیره میزنم داخل فضای زنجیره‌ای پایه بلند، سر پایه بلند، پایه بلند، داخل فضای زنجیره‌ای پایه بلند، 1 زنجیره. فقط اینجا هیچ چیزی بافته نمیشه، 1 زنجیره. این آخری ها رو ببافم. صدفی، زنجیره، 3 پایه بلند، زنجیره، صدفی، زنجیره. بافتم، رسیدم به انتهای رج. یه 3 تا، یه 3 تا و در آخر اینجا هم زنجیره شد. بست میزنیم سر رج، میریم برای رج بعدی، رج 6. دوباره باید 2 تا بست رو بزنیم. پس میزنیم، صدفی رو میبافیم، 3 تا زنجیره، 1 پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند. حالا اینجا 3 پایه بلند بود دیگه، یکی بود شد 3 تا، الان میشه چند تا؟ 5 تا. پس زنجیره میزنیم داخل فضای زنجیره، پایه بلند رو میبافیم، 3 تا پایه بلند رو میبافیم، سر هر پایه 1 پایه و داخل فضای زنجیره پایه بلند 1 زنجیره میزنیم، میریم صدفی بعدی، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. و همین بافت 1 مرتبه دیگه اینجا بافته میشه. ببافم یا با هم ببافیم؟ زنجیره بزنم، پایه بلند، داخل فضای زنجیره‌ای، 3 تا اینجا، 1 میبافم، تندتر میبافم، 3 4 پس شد 5 تا، 1 زنجیره، صدفی، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. برای پهلو 1 زنجیره میزنیم و دقیقاً همین بافت که از ابتدای رج بافتیم این سمت تکرار میشه تا برسیم سر رج. 1 زنجیره آخری هستم، بافتم، بست آخر، میریم برای رج 7. 2 تا بست میزنیم تا برسیم به فضای زنجیره‌ای و همین بافت تکرار میشه. 3 تا زنجیره پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 پایه بلند. این که برای صدفی بود، حالا میشه زنجیره. اینجا الان 5 تا پایه داریم، تبدیل میشه به 7 تا. شروع میکنیم به بافتن. اولین پایه داخل فضای زنجیره‌ای بافته شد، سر هر پایه بلند 1 پایه بلند، میشه 6. یکی هم داخل فضای زنجیره‌ای میشه 7 تا. اینجا 7 تا. 1 زنجیره و دوباره صدفی، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. 1 بار دیگه میبافیم. بافتم رج رو تا انتها و اول رج بعدی رو هم بافتم، یعنی رج 8. مثل قبل 2 تا بست، 3 زنجیره پایه بلند، 2 تا زنجیره پایه بلند. این صدفی اولمون. تنها تفاوتش اینجاست دیگه، 2 تا پایه اضافه شده، زنجیره 1 پایه، 7 تا پایه، 1 پایه، در مجموع شد 9 تا پایه. زنجیره میزنیم، میریم صدفی بعد رو میبافیم تا انتها، میبافیم و نخ رو قطع میکنیم دیگه. ببافم تا انتها بافتم. این 6 رج رنگ دوم کامل شد. آخرین زنجیره و سر سومین زنجیره از ابتدای رج بست میزنیم، 1 زنجیره میزنیم، نخمون رو قطع میکنیم. این اضافه نخ رو میگیرم روی سوزن، میبرم داخل بافت. گرفتم روی سوزن، میبرم داخل بافت.
اضافهش رو قطع میکنم. رجع آخر با رنگ سفید بافته میشه. پس روی رنگ سفیدمون یک گره میزنیم. همینجا که بست رو زدیم، بافت تموم شد، میایم فضای زنجیری، همون جایی که همیشه تمام رشهای قبلی بافت صدفی رو شروع میکردیم. داخل این فضا این گره سر گرفته میشه، 2 تا زنجیره میزنیم. این 2 تا زنجیره اصلا روی شمارش حساب نمیشه. یک پایه بلند همینجا میبافیم و حالا 3 تا زنجیره. ما بین 2 زنجیره و پایه بلند وارد میشیم، یک پایه کوتاه میبافیم. اینجا وارد میشیم، یه نخ بیرون میکشیم، این دوتا رو میبافیم. 2 مرتبه دیگه همین پایه داخل این فضا تکرار میشه. پایه بلند، 3 زنجیره، ما بین 2 تا پایه کوتاه میبافیم. بار آخر پایه بلند، 3 زنجیره، ما بین 2 تا پایه کوتاه. 2 تا پایه بلند رد میشه، میایم داخل فضای زنجیره‌ای و باز هم اضافه نخ رو میاریم. پایه بلند، 3 زنجیره، این قسمت کنار پایه بلند پایه کوتاه بافته میشه. پایه بعدی رد میشه، روی پایه بعدی میبافیم. پایه بلند، 3 زنجیره، کنارش پایه کوتاه. به این شکل این بافت رو ادامه میدیم تا آخر بافتم. این آخرین پایه کوتاه هستش. آخرین پایه که رد بشه میرسیم به این فضای زنجیره‌ای، دوباره میبافیمش. پایه بلند، 3 تا زنجیره، پایه کوتاه کنارش. به این شکل شد 3 تا، 2 4 6 تا و دوباره میرسیم داخل این فضا، همون بافت تکرار میشه. 3 تا بعد اینجا ببافیم. پایه بلند و پیکوت. به جای بسته پیکوت ما اینجا پایه کوتاه میبافیم. بافتم، 3 تا زنجیره، دوباره این قسمت پایه کوتاه و این بافت تکرار میشه. فقط اینکه اینجا که پهلو هستش یه دونه میبافیم. اینجا رو ببینید، یه دونه میبافیم و بعد دوباره میشه 3 تا، یعنی تکرار همین که بافتیم. تا انتها بافتم. خب حالا رسیدم به آخر. بستی که میزنیم این قسمت ما بین زنجیره و پای بلند میزنیم. خب یک زنجیره میزنیم، دوباره نخ رو بلندتر میگیریم، قطع میکنیم. این نخم از اینجا کشیدم بیرون، از این قسمت میزد بیرون، دوستش نداشتم و کشیدم بیرون. حالا میبرم داخل بافت، دست میزنم، دوباره محکمش میکنم و دیگه نخ رو قطع میکنم. این نخ هم همینطور مثل قبل با سوزن میتونیم ببریم داخل بافت که تمیزتر در بیاد. دستگیره ما تموم شد. حالا میتونیم یه بندینک براش بذاریم، تکی استفاده کنیم، یا اینکه مثل من براش این بند رو ببافیم. نخ رو یکم بلندتر میگیرم که بعد با سوزن ببرم داخل بافت، محکم بشه، از یقه نیاد بیرون. این وسط ببینید اینجا 3 تا پایه رو در نظر میگیریم و روی 2 تکه میبافیم. ببینید الان اینجا روی 2 تا رد شدم، این گره سر گرفته میشه، 2 تا زنجیره میزنیم. روی بعدی 2 لبه پایه بلند، همچنین بعدی پایه بلند بافتم. اگر که دوست داشتید این الان وسط در نیومد، 4 تا ببافم. از این کناری میگیرم، به خاطر اون پای افزایشی کج میشه. 2 تا زنجیره، 3 تای بعدی پایه بلند میشه. پایه بلند، نخ روی قلاب،
وارد 2 تا گندمی میشیم. نه خب بیرون میشیم. 2 تکه به هم وصل شد. خب 2 زنجیره 3 پایه بلند برمیگردیم و همین بافت تکرار میشه. یعنی 2 تا زنجیره میزنیم، 3 تا پایه بلند میبافیم که 2 تاش روی پایه بلند هاست. آخرین پایه بلند روی زنجیره بافته میشه، همون 2 زنجیره. دوباره 2 تا زنجیره برمیگردیم، 2 تا پایه بلند، سومین پایه بلند روی زنجیره. این بند رو حدوداً 35 الی 40 سانت میبافیم و در انتها به این قسمت میدوزیم. بندش رو بافتم. خب حالا ببینید اینجا ما نخ رو قطع میکنیم. برای اینکه تمیزتر در بیاد با سوزن به هم وصلشون میکنیم. پس نخ رو حدوداً 30 سانتی بلندتر میگیرم، میکشم بیرون و میگیرم روی سوزن. گرفتم. ابتدای کار محکم میکنیم نخو. حالا میذاریم دقیقاً روی نقطه مقابل. حالا ببینید چی کار میکنم. میذارم دقیقاً این داخل، برای اینکه میگم بافتمون تمیزتر در بیاد. یا به این صورت این 4 تا درسته، این 4 تایی که وسط قرار میگیره، از این رد میشیم، از این رد میشیم، از بنده و پشت سر. دوباره میتونیم اینم اینجا قرار بدیم. اوکی میشه. فقط دقت کنید که کامل ببینیم از کجا داره رد میشه. کوکش میزنم. اوکی شد. رفت این داخل وصل شد. تر و تمیز مثل اون یکی. یه دورم برمیگردم که مطمئن بشم. دیگه نه خب محکم میکنیم و اضافهش رو میبرم داخل بافت و نخ رو قطع میکنم. این سر نخ هم با سوزن میبریم داخل بافت. و تمام. بله، دستگیره قشنگ ما تمام شد. چقدر خوشگله، نازه. هم میتونیم به این صورت استفاده کنیم، دسته قابلمه رو بگیره، هم که میگم اینطوری. در هر صورت شیک و قشنگه و آشپزخونه‌تون رو قشنگ‌تر میکنه. ممنون که تا اینجا همراه هم بودین. تا آموزش دیگر، خدا نگهدارتون.